چه شود گر من و تو چند قدح باده خوریم؟ چیزی نمیشه که، چه اتفاقی میفته؟ حالا چند پیاله شراب ما با هم بخوریم. باده از خون رزان است، نه از خون شما. خون شما رو که نمیخوریم، تو خون مردم رو داری میخوری، خونخواری میکنی، ظلم میکنی به دیگران. به این خوشی که احکام مذهب رو داری انجام میدی، روزتو میگیری، نمیدونم شراب نمیخوری ظاهرا، اما خون مردم رو میریزی، ستم میکنی. ما اینجوری نیستیم. کاش شما هم خون رزان رو بخورید و خون مردم رو نخورید. کاش آدم ها گناه فردی بکنند و گناه اجتماعی نکنند. به دیگران رنج ندیم، آسیب نزنیم، خون آدم ها رو تو شیشه نکنیم، ظلم نکنیم. سعدی میگه عبادت بجز خدمت خلق نیست، به تسبیح و سجاده و دلق نیست. اگر موازنه کنیم، وزن کنیم گناهان رو، حق الناس خیلی سنگین تره.